میشد باورم زهرا مرا آید چنین بر سر که باشم زنده و بینم تو را بی جان در این بستر. نبودم این گمانان که ز من دل برکنی یک سر. چه ها دیدی تو ای همسر از این قوم جفا گستر. تو بستی دیدت اما نمیخوابد ز من دیده. کجا دیگر چو من شویی چنین رنج و محن دیده. تن آزرده همسر ز دشمن در کفن دیده. هنوزت خون چکد زهرا همی از جای میخدد. زهرای من تو ای زهرای غم پرور. زهرای من شدی قربانی شوهر. زهرای من شدی قربانی شوهر. میدم بعد پیغمبر تو بودی همسرم زهرا. چرا راضی شدی آن که بمانم بی کس و تنها؟ چگونه سر کنم بی تو من عمرم را در این دنیا؟ کجا شد آن همه لطف و وفا ای مهربان همسر؟ کجا از خاطر شوهر رود بیند که نامحرم زند سیلی ز نامردی به روی همسرش یک دم؟ کدام این همسری آن که یگانه دختر خاتم نه یک سیلی دو سیلی زد که از گوشت فکن زیور؟ زهرای من تو ای زهرای غم پرور. زهرای من شدی قربانی شوهر. زهرای من شدی قربانی شوهر. چگونه من جدا سازم ز نشأت کودکانت را؟ کجا پنهان نمایم من لباس خون نشانت را؟ چسان از خاطر آنها
برم قد کمانت را، خمیدی در جوانی از غم بیاری همسر. میان کوچه من دیدم که قلف زد به بازویت، ز فریاد تو دانستم که شد مانند پهلویت. نکردم از خجالت من نگاهی لحظه‌ای سویت، چو افتادی ز پا گفتم سیه شد روز من آخر. زهرای من تو ای زهرای غم پرور، زهرای من شدی قربانی شوهر. زهرای من شدی قربانی شوهر.